چی شد محمد؟ چی شدی؟ سرشونم پاچید. فکر میکنی این عضله است؟ آره دیگه دکتر. نه عزیزم، من این بندل اسپاسمه. تا الان چند کیلو پرس میزنی؟ با دمبل 35. دردم داره نه؟ آره. الان اینو باز میکنم بدون درد راحت 50-60 میزنی. واقعا؟ به خدا؟ آره. دکتر به نظر شما دلیل این گرفتگی چیه؟ قربونت برم، تو حرفه‌ای وزن نمیزنی، حرفه‌ای ورزش میکنی، ولی حرفه‌ای ریکاوری نمیکنی. خاطر همین. خب ببین، این الان امشب یه ذره درد میکنه چون سوزن زدیم، التهاب داره. خب از فردا قشنگ ترتمیز برو هر وزنه‌ای که دوست داری رو بزن، هم توان وزنت میره بالا، خب همین که چی دیگه درد نداره، اذیت هم دیگه نمیشی. به درد عادت نکنید بچه‌ها. اگر بدنسازی و میخوای عملکرد ورزشی بهتری داشته باشی، به عنوان مثال زور چند برابر بیشتر بشه، و یا حتی آسیب دیدگی داری و میخوای این دردهات کامل برطرف بشه، میخوام تو رو با یک دکتر خفن با این رزومه جهانی آشنا بکنم که کامل میتونه این مشکل تو رو برطرف بکنه. فقط کافیه بهش دایرکت بدی.